ارکان اسلام. در رأس همه شهادتین. بعد از شهادتین اقامه نماز و بعد روزه رمضان و بعد پرداخت زکات و حج خانه خدا برای کسی که استطاعت مالی و بدنی داشته باشد. این 5 رکن ارکان ظاهری اسلام هستند. هر کسی این 5 تا داره در ظاهر قضیه مسلمان است، اما اینکه خداوند این اعمال رو ازش قبول میکنه برمیگرده به نیتش، با چه نیتی این اعمال رو انجام میده. و اعمال اسلام بر ظاهر هست، باطن به خداست. حق نداریم در باطن کسی تفتیش بکنیم، بلکه چیزی که لازم هست همدیگر را به اخلاص و طهارت درون و پاکی دل و حسن نیت تشویق بکنیم و ترغیب بکنیم. اما کسی که این 5 رکن رو انجام بده از ظاهر قضیه مسلمان است و معصوم الدم و محفوظ الدم. در ممالک اسلامی به او امنیت داده میشه. خب شهادتین، مشخص است از کلمه شهادتین که انسان باید چیزی را گواهی بدهد و در گواهی دادن حتما باید آگاهی مسبق باشد، اطلاع و آگاهی کامل از واقعه و جریان مسبوق باشد، یعنی سبقت بگیرد. یعنی انسان بر چیزی که نمیداند و اطلاع ندارد نباید شهادت بده. یه نفر میاد میگه من میخوام به نفع فلانی شهادت بدم، قاضی ازش میپرسه تو در جریان قضیه اونها هستید، اطلاع دارید، میدونید؟ شهادتین به اسلام هم همینه، این که شما بخواهید شهاده بدید که خدای واحده، معبودی به حق جز او نیست و پیامبر صلی الله علیه وسلم فرستاده بر حق خداست، صادق المصدوقه، حتما باید با اطلاع و علم کامل باشه، وگرنه گواهی تو گواهی ناقص. چطوری کسی که عظمت خدا رو نمیدونه، خدا رو نشناخته، نتیجهش همین غصا میشه، همین انبوه جمعیتی که دشمن در قلبشون خیمه زده. این گواهی دادن بر یا گواهی دادن بر واقعیت ها نیست. یکی از صفات بارز مؤمنین السائحون هست در سوره توبه آیه 112: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنکر و بشر المؤمنین. خداوند 9 تا صفت رو برای مؤمنین در سوره توبه آیه 112 شمرده. صفت 4 السائحون، سیر و سیاحت فکری که تبدیل به معرفت و شناخت در مقابل عظمت خدا می شود. بعد از سائحون گفته الراکعون الساجدون، یعنی رکوع و سجود بعد از رکوع و سجود فکری می آید و این فکر است که با تفکر و اندیشه و نگاه کردن در عظمت خدا به اطلاع کامل می رسد. میدان تفکر 2 تا، 3 نیست. میدان تفکر آفاق و انفس، سنوریهم آیاتنا فی الآفاق و فی انفسهم حتی یتبین لهم انه الحق.
اما ذات خدا میدان تفکر نیست. اگر کسی در ذات خدا فکر بکنه دچار شک میشه. 3 میدان، 2 باز گذاشته شده برای تفکر، یکی ممنوع. خدا را با قدرت بشناس. بعد از اینکه انسان نگاه کرد، فکر کرد، این نگاه و تفکر تبدیل به معرفت شد و معرفت تبدیل به اعتقاد و باور شد و اعتقاد و باور تبدیل به اعلان شد. حالا میگه اشهد ان لا اله الا الله. تا قبل از اینکه شهاده بدید چند تا مرحله باید طی بکنید. اول نگاه عاقلانه، هدفمندانه، خردمندانه، متدبرانه نگاه. بعد از نگاه فکر، بعد از فکر معرفت و شناخت، بعد از معرفت و شناخت باور درونی، و بعد از باور درونی و یقین اعلام این باور به جهانیان. بعد از اینکه اعلام کردید اشهد ان لا اله الا الله، حالا این اعلامو با همه برنامه هایی که اون معبود داره که تو پذیرفتید بندگی میکنید.